بسم الله الرحمن الرحیم. من وصیة النبی صلی الله علیه و آله لامیر المؤمنین: یا علی انه لا فقر اشد من الجهل علیکم السلام ولا مال اعود من العقل. هیچ فقری سختتر و سهمگینتر از جهل نیست. برای یک ملت، برای یک فرد، بدترین فقرها عبارت است از جهل. البته در نظر داشته باشید که جهل در روایات گاهی در مقابل علم است، گاهی در مقابل عقل است. جهل در مقابل عقل به معنای عالم نبودن نیست، به معنای دانا نبودن است. همون که ما در فارسی تعبیر میکنیم، میگیم فلانی بیعقلی کرد. عقل در اینجا به معنای مقابل جهل است، جهل در اینجا به معنای مقابل عقل است، به قرینه عبارت بعد. هیچ فقری شدیدتر و سهمگینتر نیست از جهل، بی تدبیری، به کار نگرفتن فکر و اندیشه و دانش در کارها. برای یک فردم اینجوره، برای یک ملت هم اینجوره که این برای ما و شما که در این دوران زندگی میکنیم خیلی امر واضحی است. ولا مال اعود من العقل، هیچ مالی سودمندتر، پرعائدیتر از عقل نیست. این نفی فایده مال را نمیخواد بکنه، اثبات فایده عقل را میخواد بکنه که اگر انسان عاقلانه با تدبیر رفتار بکند سودهای زیادی به دست خواهد آورد، ولو با مال کم. اگر مال داشته باشد عقل نداشته باشد، اون وقت مثل همون کشورهایی که نفت داشتند و منابع داشتند و عقل نداشتند و میدونیم که وضعشون به کجا رسید. ولا وحدت اوحش من العجب، هیچ تنهایی وحشتناکتر از عجب نیست، که انسان خودشگفتی داشته باشد، برای خود یک مرتبه والایی قائل باشد. این برای انسان تنهایی میاره، از دیگران انسان رو جدا میکنه. هر کاری با انسان بکنن، احترام کنن، محبت کنن، کم میدانه، احساس تنهایی میکنه. وحشتناکترین تنهایی هاست. ولا مواهرت احسن من المشاوره، هیچ کمکی نیکوتر از مشورت دادن نیست. ولا عقل کالتدبیر، هیچ عقلی به ارزش تدبیر نیست. عقل رو انسان گاهی در مسائل مجرد و صرفاً ذهنی به کار میبرد که خب البته مفیدم هست، لازمم هست، لکن تدبیر عبارت است از اون عقل عملی. انسان عقل را در عمل به کار میبرد، در رفتار خود، در رفتار حوزه کار خود، به هر اندازه که هست، خانواده، کشور، اداره، حوزه. ولا حسب که حسن الخلق، هیچ شرفی، حسب یعنی شرف در مقابل نسب، گاهی هم البته به معنای شرافت‌های میراثی و خانوادگی و نسبی به کار می رود، لکن به معنای همون شرف و شرافت و کرامت و ارزشمندی است. هیچ شرافتی مانند حسن خلق نیست.
نمیگه بالاتر از حسن خلق نیست ها. ممکنه شرافت‌های زیادی باشه که از حسن خلق بالاتر باشد، لکن میگه مثل حسن خلق. این تأثیری که حسن خلق دارد از خیلی از شرافت‌های انسانی بالاتره. ای بسا عالم‌های بدخلق، کجخلق، ترشرویی، اما بعضی هستن که نه، با خوشخلقی عرض کنم که بسیار کارهای بزرگ انجام میدن. ولا عبادت کالتفکر. این هم دنباله همون حدیث اول است از کتاب شریف تحف العقول.